در پاسخ به یکی از دوستان می‌خواستم این مسئله رو یادآور بشم که همونطور که از روز اول در مورد جنگ غزه خدمت شما به حال تحلیلی ارائه دادیم، همون اتفاق افتاد. در روز اول هم گفتیم بازی امریکا و به حال گلوبالیسم جهانی در این سناریو به این گونه هستش که همزمان که گروه‌های مقاومت و شبه نظامیان رو در منطقه نابود می‌کنن، نتانیاهو و یهودیان افراطی را هم به واسطه جنگ با این گروه‌ها از بین خواهند رفت و تضعیف می‌کنند و تنها به حال دولت حاکمی که این روزها برخلاف گلوبالیسم جهانی عمل می‌کند رو به زیر سیطره خودشون خواهند کشید. برای همین این بازی شروع شد و همزمان حماس از بین خواهد رفت و غزه تحت کنترل حالا نیروهای بین‌المللی یا چندین کشور عربی قرار خواهد گرفت و مذاکرات برای دو کشور فلسطین و اسرائیل از سال 2025 بعد از انتخابات امریکا برگزار خواهد شد و نتانیاهو و گروه‌های مقاومت حماس، حزب الله، جهاد اسلامی به واسطه این جنگ‌ها از بین خواهند رفت. البته سرانشون نه، افرادی که به واسطه این ایدئولوژی احمقانه بزرگ شدن و فکر میکنن باید مبارزه کنن و خواهیم دیدش که آخرین عنصر مقاومت یعنی حسن نصرالله هم در این بازی حذف خواهد شد. این حذف شدن بهای حذف شدن حماس، حزب الله دقیقاً برابری میکنه با بهای حذف شدن نتانیاهو و به هر صورت حزب افراطی لیکود در منطقه که میبینیم همزمان که اسرائیل غزه رو میگیره، فشارهای بین‌المللی و به حال در سطح جهان علیه اسرائیل بیشتر و بیشتر میشه و این بازی ادامه پیدا خواهد کردش و باید منتظر حوادثی در به صورت شمال اسرائیل باشیم. اگر به یاد داشته باشیم حسن نصرالله 2 هفته پیش اومد به صورت گفتگوی زنده رو انجام داد و اونجا اعلام کردش که ما در این جنگ حماس دخالت نداشتیم و وارد جنگ نمیشیم، ولی بازی رو به گونه‌ای تغییر دادن که مجبورش کردن که یک هفته بعد بیاد و اعلام کنه که اگر خط قرمز مورد وارد جنگ بشین، چون این بازی به حذف نصرالله و هر صورت پایان خواهد یافت و حذف نصرالله و حذف نتانیاهو برابری خواهد کرد با برنامه گلوبالیست‌ها در منطقه خاورمیانه. به هر صورت اگر سوالی دیگه‌ای هم بود سعی می‌کنم در برنامه‌های کوتاهی که دوستان آماده می‌کنن بهشون پاسخ بدم، ولی این تحلیل من هستش نسبت به جنگ. همون اتفاقاتی داره رقم میخوره و این بازی که کشورهای اسلامی رقم زدن و نهایتا اون بیانیه نهاییش هم اعلام شد، جمهوری اسلامی هم طبق معمول کشور فلسطین و اسرائیل رو به رسمیت شمرده و باید منتظر باشیم. شما نگاه به صداها در داخل نکنید، اینها برای حذف عناصر به حال سرگرمی عناصر افراطی است و بعد از پایان دادن به حماس و حزب الله به تهران خواهند آمد، نه برای جنگ، برای حذف ارازشه و افراد که با ایدئولوژی گلوبالیستا مخالف هستن، اونها هم به طریقی کنار خواهند زد. باید منتظر این قضیه باشیم. این یک پیش بینی نیست، این یک تحلیلی هستش که در سند BC وقتی مجموعه رفتارها رو کنار هم میگذاریم به این نتایج میرسیم که دیگر در منطقه خاورمیانه نیاز به گروهک‌ها و محورهای مقاومت نیست و تمام کشورهای منطقه موظف هستن الگوریتم‌های مجمع جهانی اقتصاد رو در سیاست‌های داخلی و خارجی خودشون پیاده سازی کنن.